نشانه هایی که میگه ما آماده ورود به یک رابطه با دوام و صمیمانه هستیم. اگه این اولین ویدیویی که از من میبینید، من محمد جعفر زاهدپورم، یک روانشناس رابطه. در کانالم سعی میکنم با توجه به آنچه که از علم روانشناسی یاد گرفتم، آنچه که از اتاق مشاوره و درمان فرا گرفتم و آنچه که در زندگی خودم دارم تجربهش میکنم، مطالبی رو بهتون منتقل بکنم. پیشنهاد میکنم کانالم رو سابسکرایب کنید، چون فکر میکنم آورده های خوبی براتون خواهد داشت. همینطور که گفتم، در این ویدیو قراره که در مورد نشانه‌هایی حرف بزنم که اگر اون نشانه‌ها رو در خودم دیدم و پیدا کردم، احتمالاً من آدمی هستم که یک کاندیدای مناسب هستم برای ورود به یک رابطه عاطفی با دوام، حالا تحت عنوان ازدواج یا هر چیز دیگه ای. اولین نشانه آن است که من خودم رو میشناسم، یک شناخت نسبی از توانمندی هام، از ضعف هام، نقاط مثبت و منفیم، از آنچه که از گذشته به من رسیده، از آگاهی ها و مهارت هایی که دارم یا ندارم. یک شناخت نسبی نسبت به خودم دارم. این بسیار بسیار مهمه در مورد رابطه. نشانش هم همیشه اینه. من وقتی آدم میان توی اتاق مشاوره و میخوام این رو بسنجم، میگم خودتو توصیف کن. در 10 تا جمله، در 10 تا کلمه، 10 تا صفت خودت رو بگو. 5 تا نکته منفی، 5 تا نکته مثبت خودت رو بگو. خودتون الان همین آزمون رو با خودتون داشته باشید. ببینید که آیا می توانید اینها رو سریع بگید و دقیق بگید یا نه. و اینکه آیا تحلیل درستی من از رفتارهام دارم یا نه. آیا نسبت به احساسات و نیازهام آگاه هستم یا نه در لحظه. وقتی ناراحتم میدونم چه احساسی دارم. وقتی خشمگینم میدونم چه احساسی دارم تجربهش میکنم یا نه. ویژگی دوم، رابطه عاطفی و عشق رو هم میشناسم. یک شناخت باز هم نسبی، به این معنی که میدونم رابطه عاطفی چه مختصاتی دارد. یک رابطه عاطفی سالم و ناسالم چه ویژگی هایی داره. میدونم که من چه انتظاراتی میتوانم از رابطه عاطفی و ازدواج داشته باشم و چه انتظاراتی نمیتوانم داشته باشم. به بیان دیگه، چه انتظاراتی واقع بینانه است و چه انتظاراتی واقع بینانه نیست. نکته شماره 3 که بسیار مهمه، این که من چقدر قدرت تحمل ناکامی دارم. به این معنی که چقدر من این توانایی رو دارم که در برابر برآورده نشدن نیازهام در موقعیت‌های مختلف چقدر تحمل دارم، چقدر میتونم این رو بپذیرم و چقدر این نگاه رو و این نگرش رو دارم که دنیا و آدم‌هاش همیشه قرار نیست بر مدار من و نیازهای من بچرخه. ویژگی بعدی، مسئولیت پذیری. هر وقت حرف از مسئولیت پذیری میشه، معمولا آدم یاد این میفته که مثلا یه مسئولیتی، یه کاری رو به من سپردن و من بتونم اونو انجام بدم به نحو احسن. اما این یه قسمت و یک تعریف از مسئولیت پذیریه. یه تعریف خیلی مهمش این میتونه باشه که به این نقطه و به این بلوغ رسیدی که یه قسمتی از آزادی ها و استقلالت رو برای همیشه، برای به دست آوردن یک رابطه امن و دلبستگی ایمن باید بدم. من قرار نیست که همون زندگی که در دوران تنهایی و تجرد داشتم، همون کیفیت زندگی رو در دوران متأهلی یا در رابطه عاطفی داشته باشم. بالاخره یه سری محدودیت‌هایی خواهم داشت. این محدودیت‌ها رو بپذیرمش، بتونم بپذیرم و بر اساس اون زندگی کنم، برنامه‌ریزی کنم و زیست بکنم. نکته بعدی، من اسمش رو میذارم صلح درونی. صلح با کی؟ با خودم، با گذشتم، با والدینم، با خانوادم. دیگه دست از اون جنگ‌های طاقت فرسا برداشتم. حالا چه در مسیر هویت یابی که هر کسی طبیعتاً باید طی بکنه و چه در مسیری که شاید حتی والدین آسیب رسانی داشته باشم، یک گذشته پر آسیبی داشته باشم. تونسته باشم اون رو تحلیل بکنم، تونسته باشم اون رو پردازش بکنم و باهاش به یک صلحی رسیده باشم. من همیشه این مثال رو میزنم توی اتاق مشاوره و درمان برای مراجعینم. میگم که سرزمین درونی ما مثل کشورها میمونه.
کشوری رو تصور کنید در همین خاورمیانه که پر از جنگ، پر از چالشه. آیا کشورهای دیگه، آیا سرمایه گذاران دیگه میان توی این کشور سرمایه گذاری های کلان و طولانی مدت بکنن؟ قطعا خیر. ولی کشوری رو تصور بکنید مثلا در همین خاورمیانه خودمان، پر از صلح، پر از آرامش، چالش با این طرف و اون طرف، با گذشتش، با آیندهش، با کشورهای دیگه نداره. قطعا این کشور محل بسیار مناسبی برای سرمایه گذاری های کلان و طولانی مدته. حالا تصور کنید که ازدواج یکی از مهمترین سرمایه گذاری های عاطفی، روانشناختی و حتی مالی هست که ما در طول زندگیمون انجام میدیم. اگر من سرزمین درونم اون صلحی که باید داشته باشه، اون آرامشی که باید داشته باشه رو نداشته باشه، طبیعتا کسی نمیاد این سرمایه گذاری کلان و طولانی مدت رو روی من داشته باشه. نکته بعدی، وقتی به این بلوغ و به این فهم رسیدی که هم من خوبم هم تو خوبی، به قول اریک برن، هم نیازهای من مهمه هم نیازهای تو مهمه، نه دوچار خودمحوری و خودخواهی و خودمرکزبینی هستی که فکر کنی فقط نیازهای من مهمه، و نه چنان دوچار ایثارگری هستی که فکر کنی که طرف مقابل فقط مهمه، من اصلا مهم نیستن. یه جوری دوچار یک مهرطلبی هستی. نقطه وسط اینها، نقطه تعادل اینها، آن جایی است که ما بهش میگیم بلوغ عاطفی. هم من مهمم هم تو مهمی، هم نیازهای من مهمه هم نیازهای تو مهمه. نکته مهم بعدی، وقتی که یک چشمانداز تقریبا مشخصی برای خودت در نظر گرفتی برای آیندت. من معمولا این رو به این صورت سوال میپرسم از مراجعینم در اتاق مشاوره که 5 سال دیگه، 10 سال دیگه فکر میکنی کجایی؟ اگر یک جواب تقریبا مشخصی تو این زمینه داشته باشم در تمام امورش، در تمام جنبه ها، مثل مسائل مالی، شغلی، ازدواج، رابطه، نمیدونم جغرافیایی که دارم توش زندگی میکنم، برنامه‌ریزی مالی که دارم، اگر یه همچین جواب مشخص داشته باشم، احتمالاً من یک چشمانداز مشخصی برای خودم در نظر گرفتم و میدونم که میخوام چی کار بکنم. هر چقدر این چشمانداز مشخص‌تر باشه، هر چقدر که من تکلیفم با اموری مثل شغل، مثل کار، مثل پول مشخص‌تر باشه، من آمادگی بیشتری دارم برای اینکه ورود پیدا کنم به یک رابطه عاطفی با دوام تحت عنوان مخصوصاً ازدواج. ویژگی بعدی اینه که من چقدر قدرت مدیریت هیجاناتم رو دارم در لحظات دشوار. تو لحظات خوشی و آرامش که خب همه آرامش دارن، همه میتونن هیجاناتشون رو کنترل بکنن، اما در لحظات سخت و حساس چقدر کنترل خشم، مخصوصا هیجان خشم، چقدر میتونم خشمم رو کنترل بکنم، چقدر میتونم مدیریتش بکنم، چقدر زمانهایی که غمگین هستم، حسرت میخورم، هیجانات ناخوشایند رو تجربه میکنم، چقدر میتونم عملکرد درست داشته باشم، چقدر میتونم انتخابهای کارآمد داشته باشم و چقدر نمیتونم، چقدر یه تصمیمات اشتباهی میگیرم، یه کارهایی میکنم که بعداً پشیمون میشم. این ملاک یکی از ملاک‌های بسیار اساسی هست که هم در خودمون باید جستجو بکنیم و هم در شریک عاطفیمون. نکته بعدی، چقدر قدرت تحمل ابهام دارم. در دنیا و زندگی که پر از ابهامه، مخصوصا تو کشور ایران، اگر در کشور ایران دارید این ویدیو رو میبینید، واقعا غیر قابل پیش بینیه، پر از شرایط دشواره و در روابط انسانی که در ذات خودش ابهام وجود داره. مثلا طرف مقابلمون مثلا یک احساساتی داره، یک نیازهایی داره که حتی خودش هم نسبت بهش آگاه نیست، یک رفتارهایی نشون میده که من نمیتونم بفهممش، نمیتونم تحلیلش بکنم، نمیتونم درکش بکنم. چقدر میتونم این ابهام رو تحمل بکنم و بعدش رفتار درستی داشته باشم، به این معنی که بتونم در موردش یک گفتگوی درست و یک حل مسئله داشته باشم. نکته مهم رو بگم که آدم‌هایی که اضطراب دارن، اضطراب زیادی رو تجربه میکنن، اصولاً آدم‌هایی هستن که هر گونه ابهام رو نمیتونن
تحمل بکنن و به همشون میریزه. برای همین خیلی مهمه که ما زمانی که میخوایم وارد رابطه بشیم اضطراب‌های بیمارگونه انواعش، چه GAD، چه اضطراب اجتماعی، چه هر نوع اضطراب دیگری رو و اختلالاتی که به خاطر اضطراب هست رو به صورت شدید نداشته باشیم. چون اگر این رو داشته باشیم به شدت نسبت به چون اگر اینو داشته باشیم به شدت نسبت به هر نوع ابهامی مضطرب میشیم، اضطرابمون میاد بالا و رابطه رو خراب میکنیم. مورد بعدی من بهش میگم احساس امنیت در تنهایی. این لازمش اینه که به این معنیه که من در دوران مجردیم یک تنهایی درست و امنی رو تجربه کرده باشم، یک تنهایی سازنده رو تجربه کرده باشم. من برای فرار از تنهایی، فرار از استیصال تنهایی به رابطه پناه نبرده باشم. وقتی که این ویژگی رو داشته باشم خیلی نگاه واقع بینانه تر و حضور واقع بینانه تر و امن‌تری در رابطه خواهم داشت. و نهایتا نکته آخری که میخوام بگم اینه که اگر رابطه های عاطفی قبلی داشتم یا یک رابطه عاطفی قبلی داشتم که ناکام مونده، که حالا مثلا اسمشو بذاریم شکست عاطفی، من از اون شکسته و از اون سویه گذر کرده باشم حداقل 6 ماه تا 1 سال، خیلی از روانشناسا میگن 1 سال از اون دوران و از اون سوگ گذشته باشه، من پذیرفته باشم، من تونسته باشم ازش عبور کنم، خودم رو و عملکرد خودم رو و سهم خودم رو در اون شکست، در اون ناکامی، در اون تمام شدن دیده باشم، اصلاح کرده باشم و الان آماده یک رابطه عاطفی جدید بالغانه باشم. در انتها میخوام ازتون که اگر این ویدیو به دردتون خورد، آورده‌ای داشت براتون، به دست بقیه هم برسونید، کانال رو سابسکرایب کنید و لایک کنید و کامنت بذارید نظراتتون رو و بگید که آیا با توجه به این ویژگی‌هایی که گفتم آیا چقدر خودتون رو آماده ورود به یک رابطه عاطفی با دوام میدونید. مراقب خودتون، سلامتیتون و احساس ارزشمندیتون باشید.